امروز یک کوکو سبزی رژیمی خوشمزه و سبک درست میکنیم با ایرفرایر. از نظر طعم و مزه این کوکو سبزی رژیمی از کوکو سبزی معمولی هیچی کم نداره، حتی خوشمزه تر هم هست. سلام به روی ماهتون، خیلی خوش اومدید به کانال چنگال سبز. خوشحال میشم تا آخر ویدیو من رو همراهی بکنید تا مراحل تهیه کوکو سبزی رو با هم دیگه ببینید. خب سبزی کوکو احتیاج داریم که شامل تره، جعفری، گشنیز و کمی شنبلیل است. بنزه نیم کیلو کافیه. زرشک اختیاریه. یه قاشق غذاخوری شسته شده اضافه میکنم. گردوی خرد شده هم اختیاریه. بنزه 2 قاشق غذاخوری، ولی هر دوتا اینها رو پیشنهاد میکنم حتما داخلش استفاده بکنی. عطر و طعم کوکو رو 100 برابر خوشمزه تر میکنه. ادویه ها هم نمک، فلفل سیاه، زردچوبه و پودر سیر میریزم. برای انسجام کوکو هم آرد سفید یا آرد نخودچی اگه داشتید 2 قاشق غذاخوری بریزید. 4 تا تخم مرغ رو جدا خوب میزنم. جدا زدن تخم مرغ به پف بیشتر کوکو کمک میکنه. بعد به بقیه مواد اضافه میکنم. دوست خوبم، اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً در پایان لایک کنید. اگر عضو کانال نیستید افتخار بدید با زدن دکمه سابسکرایب عضوی از کانال بشید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. ممنون. راستی اگر دنبال سرخ‌کن برای غذاهای رژیمیتون هستید میتونید سرخ‌کن‌های بدون روغن کاسا رو توی سایت لانیس شاپ ببینید. اونجا تخفیف‌های ویژه‌ای هم برای انواع محصولات برای شما عزیزان در نظر گرفته شده. خب مایه کوکو نباید خیلی شل یا خیلی سفت باشه. اگه شل بود یه کوچولو بهش آرد اضافه کنید. خب کف سبد سرخ‌کن رو یه کوچولو چربش میکنم با روغن. مایه کوکو رو روی اون میریزم و کاملا یک دست پخش میکنم. ضخامت کوکو رو زیاد نگیرید تا خوب مغز پخت بشه. دمای سرخ‌کن رو میذارم روی 170 درجه. یه 10 دقیقه تنظیمش میکنم بمونه تا کوکو کاملا منسجم بشه. خب 10 دقیقه گذشته. برای اینکه راحت‌تر کوکو رو برگردونم و خورد نشه برشش میزنم. تیکه‌های کوکو رو برگردوندم با دمای 170 یا 180 درجه. من روی 180 درجه تنظیم میکنم که برشته تر بشه و به مدت 10 دقیقه مجدد میذارم تا کاملا سرخ شه. خب کوکو سبزیمون آماده است. داخل ظرف سرو بریزید و با هر دورچینی که دوست دارید نوش جان کنید. امیدوارم آموزش امروز رو دوست داشته باشید. لطفاً با لایک و سابسکرایب از کانال حمایت کنید. خیلی ازتون ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. قدردان وجود نازنینتون هستم. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشید و خدایا رو نگهدارتون.